بریم سراغ معرفی منوی بعدی که لایر ها هستن. برای اینکه فعال بشه من ابتدا میام یک فایل جدید رو ایجاد میکنم. میبینیم که یه سری از گزینه‌ها فعال شد و یه سری دیگه هنوز غیر فعاله که باز اگه من لایه دیگه ای رو داشته باشم اونا هم فعال میشه و همینطور جلوتر. میریم سراغ معرفیشون. نیو لایر به معنی لایه جدیده. اگر اوکی بکنم میبینیم لایه جدید ساخته میشه. حالا با این تفاوت که قبلا ما اگر روی Create a New Layer کلیک میکردیم میتونستیم یک لایه جدید رو داشته باشیم، اما وقتی ما بیم از این طریق بیاریم به ما میگه قبل از اینکه اون لایه ایجاد بشه میتونید اسمش رو انتخاب بکنید. اینکه چه رنگی داشته باشه، منظور این رنگی هستش که برای لایه انتخاب میشه تا پیدا کردنش راحت تر باشه، انتخابش راحت تر باشه. و مودی هم که میتونیم اینجا مثلا ما انتخاب بکنیم و اپاسیتی که هست و اوکی. میبینیم اون لایه جدید با اون نام و اون رنگ، اون مود و اون اپاسیتی بر ما ایجاد شد. البته نیازی نیست حتما از اون طریق عمل بکنید. شما میتونید Create a New Layer رو بزنید و بعد بیاد اسمش رو تغییر بدید، مودش رو انتخاب بکنید، اپاسیتی مشخص کنید و یا اینکه یک رنگی رو براش بذارید. اگر آلت رو هم بگیرید روی Create a New Layer کلیک بکنید همون گزینه اولی میاد و میتونید از این طریق اقدام بکنید. Layer from background، اگر به بک‌گراند دقت بکنید فرق میکنه با بقیه لایه ها و لاک هست. برای اینکه این لایه که در واقع هنوز لایه نشه این بک‌گراند تبدیل به لایه بشه میتونید Layer from background رو بزنید. باز با همون نام، اون رنگ، اون مود و اپاسیتی میتونید اوکی بکنید و تغییر بده. من کنترل زد رو میزنم. میتونید روی این لاک هم کلیک بکنید و تبدیل به لایرش بکنید. گروپ هم به معنی ایجاد یک گروپ با اون رنگ، مود و اپاسیتیه. دقیقا همین کاری که اینجا انجام میشد. و گروپ from layers به این معنی است که اگر شما لایری داشته باشید یا گروپی داشته باشید اون پایین اون رو در قالب گروپ جدید قرار میده. بذارید من اینطوری بهتون نشون میدم. دو تا لایر دارم، میام گروپشون میکنم با این اسم و اوکی میکنم. داخل اون بخش میره که خودتون میدونید اگه ما گروپی رو ایجاد بکنیم میتونیم با دست هم اون عمل رو انجام بدیم و بکشیم داخل گروپ جدید ببریم. لایر ویا کپی و لایر ویا کات. برای اینکه بهتر متوجه بشید اجازه بدید من یک لایه جدید درست بکنم و یه همچین طرحی رو من دارم. اگر بخشی از عکس من سلکت شده باشه و من بیام لایر ویا کپی بزنم، یک کپی از بخشی که سلکت شده بر من ایجاد میکنه و در قالب یک لایه جدید بر من میسازه. به این صورت این بخش رو برای من در قالب یک کپی و فایل لایه جدید ایجاد کرد. کات هم دقیقا به همین تناسب اگر من بیام لایر و ویا کات رو بزنم میبینیم که کات میکنه اون بخش رو و لایه جدید رو میسازه. من مجدد یک طرحی رو ایجاد میکنم که موضوعات رو بهتر متوجه بشیم. کپی CSS کپی کدهای زبان برنامه‌نویسی CSS که مربوط به طراحی وبه، چون با فتوشاپ هم میشه طراحی قالب سایت رو انجام داد و با استفاده از کدهای برنامه‌نویسی CSS اون رو ایجاد کرد که وارد بحث اون نمیشیم. داپلیکیت لایر به معنی تکثیر اون لایه است. اگه من داپلیکیت رو بزنم با این اسم و این فایل میتونیم یک لایه جدید ایجاد بکنیم یا بگیریم بکشیم درگ بکنیم و دراپ بکنیم روی Create a New Layer تا لایر جدید داپلیکیت بشه. Delete Layer دیلیت میکنه اون لایه رو و اگر من اینجا لایه جدیدی داشته باشم و یک لایه هیدن باشه من میتونم بگم که دیلیت بکن هیدن لایر. با اینکه سلکت نیست میتونه اون لایه‌ای که هیدن هست رو حذف بکنه. رینیم هم که تغییر نام میده لایه مورد نظری که سلکت شده رو. لایر استایل ها که همون بلندینگ آپشن و تنظیمات مربوط به اونه که اگه من دو بار کلیک روی
لایه بکنیم اون بلندینگ آپشن و تمامی قابلیت هایی که توی استایل ها وجود داره رو میتونید تغییر بدید و استفاده بکنید که راجع به این موضوعات من قبلا توضیح دادم، بخاطر خیلی گذرا از بینشون میگذرم. اسمارت فیلتر همون اسمارت آبجکت ها هستن که یک فیلتر روی اونها اعمال شده باشه. به عنوان مثال اگر من این طرح رو داشته باشم و راست کلیک بکنم کانورتش بکنم به اسمارت آبجکت و بیام یک فیلتری رو روش اعمال بکنم، به عنوان مثال مثلا موشن بلر که در حال موشن یا حرکت هست، اوکی میکنم. ببینید تبدیل شد به اسمارت فیلتر، یعنی یک فیلتر هوشمند. این قابلیت وجود داره که من دوباره برم داخل اون و تنظیماتش رو تغییر بدم، در حالی که اگر من این لایه رو بدون که کانورت بکنم به اسمارت بیام اون فیلتر رو اعمال بکنم، من موشن بلر اومده اینجا چون آخرین گزینه‌ای بوده که انتخاب کرده بودم، میزنم و اعمال میشه، ولی دیگه نمیتونم اون رو تغییر بدم. این از ویژگی خوب اسمارت فیلتر هست که ما میتونیم با توجه به اینکه این امکان وجود نداره در حالت عادی فیلترهایی که اعمال میکنیم و بعداً اصلاح بکنیم، میتونیم اونها رو ابتدا کانورتشون کنیم به اسمارت آبجکت که هر فیلتری رو که ما روش اعمال میکنیم تبدیل بشه به اسمارت فیلتر و کار ما راحت تر باشه. نیو فیل لایر یعنی یک لایه جدید بساز و اون رو به یک رنگ یک دست و یا طیف 2 یا بیش از 2 رنگ و یا طرح و الگو یا پترن ها در بیار. اگه من پترن رو بزنم نام مشخص، همه این ویژگی رو دیگه میدونید، اوکی میکنم و پترن رو هم میتونم مشخص بکنم بر اساس چه پترنی این لایه جدید ایجاد بشه. من مجدد بذارید یک طرحی رو ایجاد بکنم، میرم توی لایر و میگم یک گرادیانت برای من ایجاد بکن، طیف رنگی رو مشخص میکنم، زاویه اون و اینکه معکوس باشه، پله پله شدن ها باشه یا نه غیره، که تنظیمات کاملا مشخصه، اوکی میکنم. میبینیم یک لایه جدید با توجه به یک گرادیانت ایجاد میشه و گزینه سالید هم که یک رنگ یک دست هست و اوکی میکنم. بیشتر توی طراحی ها و صنعت چاپ استفاده میشه از اون گزینه ها. گزینه بعدی نیو ادجستمنت لایر که همین ادجستمنت ها هستن. اگه من مثلا هیو سچوریشن رو بزنم، باز قبل از اینکه اعمال بشه میتونم نامش رو، مودش رو و رنگش رو، اپاسیتی، همه این مشخصات رو اعمال بکنم که میبینیم انگار مستقیم اومدیم اینجا یک هیو سچوریشن ادجستمنتش رو استفاده کردیم. لایر ماسک به این معنی هست که ما با دو تا گزینه سرکار خواهیم داشت، ریویل و هاید. ریویل به معنی آن هایده، به معنی شوه، یعنی نمایش دادنه، برعکس هاید که به معنی مخفی کردنه. اگر من هاید رو بزنم یک ماسک جدید ایجاد میشه که لینک هست به لایه من و اون رو به صورت رنگ مشکی در آورده. دقت بکنید، هاید ایجاد شد، یعنی به هیچ وجه این لایه تأثیر نذاره روی این لایه، چون این ماسک اینجا وجوده. میدونیم کار با ماسک ها رو دیگه میشناسیم. اگه من بیام توی این ماسک و با براش مثلا سفید بیام بخشی رو از این ماسک من سفید بکنم، یعنی این بخش سفید ریویل باشه، آن هیدن باشه، شو باشه و به همین ترتیب من دارم این لایه رو میبینم روی این لایه که ترانسپرنته. دقت کنید، یک لایه ترانسپرنت دارم که اینجا این لایه بر اساس این ماسک ایجاد میشه. من این ماسک رو بذارید برگردونم، ریویل آل رو میزنم، یعنی یک ماسک جدید ایجاد بکن که به رنگ سفید باشه و همش قابلیت نمایش داده باشه. ببینید اگر من بیام ماسکم رو بخششو مشکی بکنم، من پاک نمی کنم این عکس رو، من دارم بر اساس این ماسک میگم این منطقه که مشکی شد این لایه نیفته روی این لایه و داریم میبینیم که لایه پایینی رو به خوبی ما داریم میبینیم. پس ریویل آل و هاید آل کلا به معنی این هست که یک ماسک ایجاد بشه، حالا یا به صورت سفید یا به صورت مشکی، که در واقع ما اینجا خودمونم میتونیم یک ماسک ایجاد بکنیم و اون رو حالا به رنگ مشکی در بیاریم و یا
سفید هیچ فرقی نمیکنه. حالا من به رنگ مشکی در آوردم، حالا به رنگ سفید در آوردم، هیچ فرقی نمیکنه. در واقع تمام گزینه‌هایی که توی این لایر وجود داره توی این بخش هم وجود داره و خودتون میتونید با کار کردن با این بخش ها به اونها برسید. نیازی نیست مدام برید توی این مسیرهای طولانی و گیج بشید. من اجازه بدید برگردونم. حالا اگر یک بخشی از صحنه رو سلکت بکنم، توی لایر ها برم، لایر ماسک، میتونم بگم ریویل بکن، یعنی شو بکن، نشون بده اون بخشی که سلکت شده. یعنی این بخشی که سلکت شده رو یک ماسک ایجاد میکنه که به رنگ سفید این داخل و اینجاها که دی سلکته و سلکت نیست رو به صورت ماسک مشکی نشون میده و هاید هست. اگه من این کارو بکنم میبینیم که به این صورت ایجاد شد. کنترل زد و قطعا اگر من بیام هاید سلکشن رو بزنم، اون بخشی که سلکت شده به رنگ ماسک مشکیه، یعنی هاید میشه و این بخش ها ریویل یا شو میشه. تقریبا میشه که از این گزینه ما زیاد استفاده میکنیم، خصوصا توی پست پروداکشن. و اگر بخوایم الان تا حدودی من به شما نشون بدم که به چه صورت عمل میکنه، یک نمونه خیلی سریع رو من اینجا ایجاد میکنم. یک فایل جدید باز میکنم، یک عکس رو اینجا باز میکنم. اگر من بیام این عکس رو توی چنل برم، میدونیم که چنل رد، گرین، بلو داره. میبینیم که بلو جاهایی که آسمون هست خیلی استفاده شده. این چنل اینجا زیاد استفاده شده چون روشنه و نواحی که تیره هستن یعنی خیلی کم استفاده شده. اگه من کنترل رو بگیرم و کلیک بکنم روی چنل بلو، سلکت میکنم چنل بلو رو. حالا میام توی لایر، دقت بکنید من بذارید یک داپلیکیت بسازم از این عکس. اون بخشی که من اومدم سلکت کردم همچنان فعاله. به محض اینکه اولین ماسک رو من ایجاد بکنم، اون ماسک خالی تبدیل شده به اون مناطقی که من سلکت کرده بودم توی چنل بلو. خب این خیلی کار من رو راحت‌تر میکنه تا اینکه هر تغییری بخوام رو اعمال بکنم. به عنوان مثال من میتونم بیام توی این لایه بگم فیلتر مثلا گشن بلر استفاده میکنم. دقت بکنید من میتونم اون پشت رو مات بکنم که فوکوس توی این بخش باشه و فلو اون بخش، یا بیام توی ماسک کنترل بگیرم و آی رو بزنم معکوس عمل بکنه، این ور فوکوس فلو باشه و اون پشت فوکوس. من دوباره مجدد یک تکثیر میکنم، میرم توی چنل، مثلا چنل بلو رو من کنترل میگیرم و سلکت میکنم، برمیگردم. اگر یک ادجاستمنت رو استفاده کنم، مثلا هیو سچوریشن، میدونیم که این ادجاستمنت به همراه یک ماسک ایجاد میشه، ولی با توجه به اینکه یک بخش رو من سلکت کردم، اون ماسکی که میشه یعنی ریویل میکنه سلکشن رو، همون گزینه‌ای که اونجا دیدیم. من اعمال میکنم، میبینیم این ادجاستمنت به همراه این ماسک ایجاد شد و خیلی راحت میتونم اون نواحی که سلکت شده رو حالا تغییر بهش بدم و تغییرات مورد نظرم رو بخوام توش اعمال بکنم. حالا راجع به مباحث عملی تر این موضوع ما بعداً صحبت میکنیم که چجوری عمل میکنه و توی بحث پست پروداکشن در معماری خیلی راجع به این موضوع صحبت میکنیم. هرچند این لایر ماسک، این ریویل ها و هایت ها خیلی استفاده میشه توی تمامی زمینه ها، چه حالا بخواد تصاویر عکس برداری پورتری باشه، چه همین موضوعات معماری و یا هر نوع کار با تصویر دیگه‌ای. وکتور ماسک هم دقیقاً همون گزینه ها رو داره که لایر ماسک در خصوص وکتورها هستن، نه تصاویر راستر، یعنی همین تصاویر پیکسلی. دیلیت مشخصه، دیلیت میکنه اون ماسک رو. دیزیبل غیر فعال میکنه اون ماسک رو. من دیزیبل رو میزنم، میبینیم غیر فعال میشه. اگر من شیفت رو بگیرم و کلیک بکنم روی ماسک، میتونم اونو فعال غیر فعال هم بکنم، نیازی نیست این مسیر طولانی رو برم. آن لینک یعنی این لینکی که این وسط وجود داره بین این ادجاستمنت یا بین این لایه‌ای که بوده، هر چیزی که بوده بین اون لایه و اون ماسک، میتونه غیر فعال بکنه ارتباطشون رو، که اگر ما کلیک هم بکنیم این وسط، همین تغییر رو میتونیم اینجا اعمال بکنیم. حالا اگر من بیام فرضاً
این ادجاستمنت رو من پاک میکنم، همون کاری که انجام دادم و یک بار دیگه تکرار میکنم. یک ماسک ایجاد میکنم، لایر اصلی رو انتخاب میکنم، فیلتر کشن بلر که استفاده کرده بودیم رو روش اعمال میکنم. ببینید این ماسک رو من میخوام بچسبونم داخل محتویات این عکس، یعنی بره به خورد این عکس و بعدا من میتونم یک ماسک جدید ایجاد بکنم و کاری که احتیاج دارم رو روی ماسک جدید انجام بدم. میام چیکار میکنم؟ لایر اپلای میکنم. اپلای که بکنیم این ماسک میره به خورد اون لایه، حالا میتونه ادجاستمنت باشه، میتونه تصویر باشه، هر چیزی میتونه باشه. اپلای که میکنم رفت به خورد اون لایه. حالا هر تغییری بخوام میتونم روی این لایه هم بدم و یا اینکه ماسک جدید ایجاد بکنم و هر تغییری که مد نظرم باشه رو اعمال بکنم. Create Clipping Mask یعنی اگه من بزنم اینو دیگه باهاش آشنا هستید. Create Clipping Mask یعنی آلت رو بگیرید و کلیک بکنید بین دو تا لایه. میدونیم یعنی اینکه این لایه و یا این ادجاستمنتی که اینجا ما میتونیم قرار بدیم صرفا تاثیر بذاره روی لایه پایینیش و نه تمامی لایه ها. قبلا ما این موضوع کار کردیم و اون رو خیلی خوب باهاش آشنا هستیم. خیلی خوب، بریم سراغ گزینه بعدی که اسمارت آبجکت هاست که یه سری کانتنت وجود داره، یعنی محتویات و لینک رو میبینیم، یعنی ارتباط بین دو تا موضوع و آپدیت هم که به صورت اتوماتیک معمولا انجام میشه. اینا رو من خیلی خلاصه میگم، قبلا هم راجع به اسمارت آبجکت ها توضیح دادم. به کمک اسمارت آبجکت ها ما میتونیم ماهیت عکس رو در حالت اولیه نگه داریم و هر تغییری رو میدیم بعد از چند دقیقه که کارهای دیگه ای رو انجام میدیم مجدد برگردیم و اون تغییرات رو بتونیم مجدد دچار تغییر بکنیم. به عنوان مثال ببینید من الان این لایه رو دارم، میام توی فیلترها و یک فیلتری رو بهش اعمال میکنم. من حالا پارامترهای دیگر برم کار کنم و تغییرات دیگر رو برم بدم، آخر سر دیگه نمیتونم دسترسی داشته باشم به این تغییرات و این فیلتر اون رو برگردونم. در حالی که اگه من کنترل زد رو بزنم روی اسم لایه و نه روی آیکونش، روی اسمش راست کلیک میکنم کانورت میکنم به اسمارت آبجکت. اگر برم توی فیلترها مثلا همون رادیال بلر رو بزنم اوکی بکنم، ببینید در قالب یک اسمارت فیلتر ظاهر میشه و من هر تغییری بخوام توی پروژه میتونم بدم، بعدم برگردم و دوبار کلیک بکنم و بتونم پارامترهای اون رو مجدد تغییر بدم. دوباره قابلیت ویرایش داره وقتی ما اسمارت آبجکت بکنیم. من کنترل زد رو میزنم، وقتی در حالت اسمارت آبجکت هست من اگه کنترل تی رو بزنم و ری اسکیل بکنم، اینتر بزنم، دوباره مجدد کنترل تی بزنم و بعد بزرگ بکنم، می‌بینیم که کیفیت عکس ثابته. ولی اگر اسمارت آبجکت نباشه و لایه معمولی باشه، یعنی رستر اگه باشه، به صورت رستر باشه، من اگه کنترل تی رو بزنم عکس رو کوچیک بکنم و مجدد اون رو بزرگ بکنم، می‌بینیم کیفیت عکس از بین میره. بنابراین از این حالتها میشه استفاده کرد وقتی کانورت باشه به اسمارت آبجکت. ببینید من الان تبدیلش میکنم به اسمارت آبجکت. مجدد میام یک لایه دیگه ای رو توی این تصویر قرار میدم، کنترل رو میگیرم، دوتا لایه رو میگیرم، باز این دوتا تصویر رو میتونم تبدیل کنم به اسمارت آبجکت و اگر من دوبار کلیک بکنم روی آیکون اینجا عکس جدید باز میشه و محتویات اون اسمارت آبجکت رو به من نشون میده. به عنوان مثال بعداً من میتونم این رو بیام تغییر بدم و هر کاری دیگه که مد نظرم بود اعمال بکنم و وقتی سیوش بکنم موقع بستن آپدیت میشه فایل اصلی. در صورتی که اگر تصویر به صورت رستر باشه من اینو هاید بکنم و تغییر رو اعمال کنیم دیگه من نمیتونم اون رو تغییر بدم. من اینو کلین میکنم، مجدد این تو میرم، مثلا حالا با پاکو میام پاکش میکنم یا هر تغییر دیگه‌ای که مد نظرم باشه. باز تو دل این اسمارت آبجکت یه اسمارت آبجکت دیگه بود، یعنی اگه من دوبار کلیک بکنم دوباره یه تب جدید باز میشه و میتونم اینجا تغییرات مورد نظرمو بدم. به عنوان مثال حالا من یک فیلتر میذارم و وقتی میبندمش سیو میکنم، در واقع لینک بود به اسمارت آبجکت دومی که شامل دو تا فایل بود،
خود این میبندم و لینک هست الان آپدیت میشه فایل اصلی و دوباره من میتونم بازش کنم، دوباره میتونم برم اینجا بازش کنم و همون تغییرات رو مجدد برگردونم. از اسمارت آبجکت ها تقریبا میشه گفت زیاد میشه استفاده کرد و قابلیت های خیلی خوبی رو دارن که حالا بحث کاربردیشون رو حتما توی مجموعه هایی که مربوط به اون موضوع باشه با توضیحات بیشتر میدم خدمتتون. ویدیو لایر تمام مباحث ویدیو هست که چجوری ما بتونیم فیلم رو ادیت بکنیم که توی این موضوع اصلا نمی گنجه، چون مباحث خودش رو داره بحث ویدیو توی فتوشاپ، بحث 3D و مباحث دیگه مباحث پیچیده ای هستم و توی معرفی نمی گنجه. راسترایز هم به معنی خارج کردن از حالت اسمارت آبجکتی که تا حالا صحبت میکنیم. نیو لایر بیسد سلایس وقتی من میزنم دقت به کادر تصویر بکنید، یک اسلایس کلی میکنه و اون لایه رو ایجاد میکنه که گزینه کم کاربردی است برای بحث طراحی و گرافیس ها مورد استفاده قرار میگیره. کلا ابزار اسلایس. کنترل زد رو من میزنم. گروپ لایرز مشخصه گروپ میکنه لایه ها رو. الان داخل اون گروپ رفت، حالا هر چقدر لایه داشته باشیم همش داخل اون میشه و آن گروپ هم که مشخصه از گروپ خارج میکنه، نیاز به توضیح نداره. هاید لایر همین کار رو انجام میده که هاید رو ریویل میکنه، یعنی آن هایدش میکنه. ارنج و کامباین شیپس، بذارید من یک لایه دیگه ایجاد میکنم. تصویرم که اینجا داشتیم رو من میارم. خب چند تا لایه من الان توی تصویر دارم، من میتونم اینها رو سلکت بکنم و توی لایر بیام ارنجش بکنم که جلو برن عقب برن به چه صورت داشتم. ببینید مثلا این لایه میتونیم با دست بالا ببریم، پایین بیاریم و لایه ها رو سویچ بکنیم. میتونیم با این ارنج ببریم جلوتر یا بالا ببریم یا بیاریم پایین تر که خب قطعا خیلی کم استفاده میشه. وقتی با دست میشه اون کارو کرد نیازی نیستش که بیایم توی این منوها. اما در خصوص کامباین شیپ، اگر من اینجا چند تا شیپ داشته باشم، اینجا میبینیم اضافه شد و اینجا دوتا شیپ رو من با کنترل میگم سلکت میکنم. این دوتا فضا رو ما میتونیم بگیم که از هم کم بشن، اضافه بشن و چه حالتی براشون به وجود بیاد که قبلا راجع به این تنظیمات من توضیح دادم. حتی الاین هم همینطوره. اون بخشایی که سلکت کردیم، البته منظور اون لایه ها هستن، اون لایه هایی که سلکت میکنیم از نظر تاپشون به هم الاین بشن، وسطشون یا پایینشون، چپ و راستشون، اینا قبلا میدید. حالا اگه بیش از دوتا گزینه رو بگیم دیستریبیوت فعال میشه. من اینجا 3 تا گزینه رو میگیرم و دیستریبیوت که باز هم مثل همون الاین عمل میکنه و همه این توضیحات رو قبلا توی موو من دادم و باهاش آشنا هستید. لاک لایر که لاک میکنه، قفلشون میکنه و نمیذاره تغییراتی اعمال بشه. موقع لاک کردن میگه از نظر ترانسپرنسی و مثلا پوزیشن یا همه چیز، حتی براش هم لاک بشن. قبلا راجع به لاک ها هم بهتون توضیح دادم که به چه صورتی عمل میکنه. لینک لایر، این لایه ها به هم لینک بشن، همین گزینه است. وقتی من بیام لینک رو بزنم، خب قطعا من تغییری که توی این بدم توی مابقی هم میبینیم. توی این فاز اگه دقت بکنید دارن تغییر میکنن. من اینجا چون حالت اسلایس داره به من نشونه میده، بنابراین به هم لینک شدن که ما میتونیم اونها رو مجدد دیلینک بکنیم. سلکت لینکد لایر، خب مشخصه اگه اینا لینک شده باشن اون گزینه فعال میشه و لایه هایی که در حالت لینک هستن رو برای من سلکت میکنه. اینجا من اگه کلیک بکنم میبینیم این 3 تا سلکت میشن. وقتی خیلی لایه‌های زیادی رو به کار ببرید و شلوغ باشه، به کمک این گزینه مثلا میتونید این کار بکنید و آن لینک بکنید، از حالت لینک خارج شدن که نیازی نیست اصلا به این منو بیایید و این تغییرات رو بدید. داخل همین فضا شما کار بکنید، داخل فضای پنل لایر کار بکنید، تمام این گزینه‌ها وجود داره و کارتون راحته. مرج لایر، ویزیبل و فلتن به چه صورته؟
تمامی این لایه هایی که سلکت میکنم رو، مثلا این ستا رو من میتونم مرجشون میکنم، در قالب یک لایه شدن. دلیتش میکنم. مرج ویزیبل، اونهایی که ویزیبل هستن و هاید نیستن و هیدن نیستن مرج میشن. خب چون همشون آن هاید بودن، همشون به این تصویر بک‌گراند مرج شدن. ولی اگه فلتن ایمیج رو بزنید، کاری دیگه به ویزیبل و اینویزیبل نداره و کاری به اینکه چه لایه هایی رو سلکت کردید نداره. همه رو از لایه بالایی میگیره تا پایینی میچسبونه به بک‌گراند. مهم نیست کدوم لایه یا کدوم لایه ها سلکت شدن و کدوم هاید و آن هایده. من فلتن ایمیج رو بزنم، تمامی این لایه ها از بالا میچسبه به بک‌گراند که قبلا گفتم فایل خوب سبکتر میشه. هرچند تعداد لایه کمتری شما داشته باشید فایلتون سبکتر هست، ولی خب بدیش اینه که دیگه اون لایه ها رو دسترسی بهشون ندارید که بتونید اون تغییرات رو که مد نظرتونه تو اون لایه ها اعمال بکنید. مجدد من این رو هم میارم. متینگ که حالا ریموو بلک و وایت و دیفرنج ما داریم در این خصوص. من الان نمونه ای ندارم، مثالی ندارم که بهتون میگم، فقط باید توضیح بدم خدمتتون. بعضی وقتا میشه که شما فایلی رو، تصویری رو از یک مثلا از اینترنت میگیرید، از یک فضای دیگه میگیرید، میارید داخل این تصویر میذارید و این دوتا لایه رو روی هم قرار میدید. مثلا صرفا از اینجا من این رو میگیرم میارم اینجا قرار میدم. بعضی وقتا میبینید اون عکسی که دارید یک حاشیه های سفید رنگی دور تا دور اون عکستون هست، یا مشکی رنگی وجود داره یا هر رنگی میتونه باشه. برای اینکه یک کوچولو فدر داده بشه و شیفت بشه به سمت داخل و اون رنگا حذف بشه، از متینگ توی لایرز استفاده میشه. دقت بکنید بعضی وقتا ممکنه شما خیلی از این گزینه‌ها رو شما نداشته باشید، متناسب با اینکه چه نسخه از فتوشاپ رو دارید استفاده میکنید یه سری از این گزینه‌ها وجود نداره. مثلا همین فوکوس ایریا که جدیدن اضافه شده و قطعا شاید زمانی هم که شما این فیلم رو ببینید یه سری از پارامترها و گزینه‌ها به این ابزارها اضافه شده باشه. به هر حال این الان متناسب با آخرین ورژنی هستش که شرکت ادوبی تولید کرده. اگر گزینه ای رو می‌بینید پیدا نمی‌کنید، برای این هستش که از نسخه یکسانی استفاده نمی‌کنید. ولی 99% تمامی گزینه‌ها همیشه ثابت هستن و همین جاها قرار دارن و توضیحاتشون رو میتونید از روی این فیلم یاد بگیرید و استفاده بکنید. پس اینم از منوی لایر که خیلی استفاده میشه، ولی نیازی نیست سراغش بیایم از اینجاها بخوایم تغییر بدیم. تو همین محیط شما کار بکنید، خیلی سریعتر میتونید دسترسی داشته باشید به اون منو و ابزارهایی که داره.